سلام دوستان، من میخوام که آموزش دروازه جهنم به شما بدم. ما اول میریم بذار فکر کنم اینجا. آره اینو میاریم، بعد این دو قسمت شمشیر اینو میاریم 14 4 1 2 3 4. حالا وسطش فرنک بزنیم یعنی که دروازه ما درست. حالا وسطش وای میسید دیگه میتونید توش. بعد آموزش ساخت شمشیر چیزم میخواستم بهتون بدم، که چطوری شمشیر رو تقویت بدید. اول یه شمشیر میاری، هر شمشیر که